وقتی بخواد هر روز اول صبح صدای آهنگ به گوش همسایه همون برسه، اونایی که دختر دارن در مورد فامیلمون چی فکر میکنن؟ بله. اول اینجا رو جارو بزن، بعدش بیا صبحونه رو آماده کن. وای خدایا، تو چجوری در ماشین باز کردی؟ باز بود. تو ترسوندی منو. باید حتما جیغ میزدی. من ترسوندمت؟ تو منو ترسوندی. بلند شو داره دیرم میشه. برو اون ور. باشه، اما ممنون. 5000 تا داری؟ پس تو فقط دنبال پول بودی؟ که تو ماشینت پول میذاری؟ از این به بعد نمیذارم. من که دوست نیستم. خب گدا که هستی. قرض خواستن و گدایی کردن ما هم فرق میکنه. اوکی، اما مدام قرض خواستن مثل گدایی کردنه. تک تک روپیه ها تو پست میدم. معلومه، اما یکی یکی پس میدی. باشه، بس 5000 تا نه، 3 تا، 2 تا حداقل. 1000 تا بده. تا زندم ازت پول نمیگیرم. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. حسامه، چی شده رفیق؟ چیزی نیست، سرما خوردم. چطوری؟ برو اونور، دارم مسابقه رو میبینم. این که شبکه ماهواره یا پخش زنده نیست، تلویزیون اسمارت، بعدن هم میتونی ببینی. ببین رفیق، دکتر رفتی یا ببرمت؟ میخوای دکتر رو بیارم اینجا؟ باید چند روز بیمارستان بمونی. سرماخوردگی و شوخی نگیر. اصلا میدونی تو این دنیا چقدر مرگ و میر به خاطر سرماخوردگی وجود داره، اونم این روزا؟ میدونی اصلا؟ چند تا میخوای؟ 5 تا. بمیری از اول بگو. میخوام بخوابم. آره حتما خوبه برات، خیلی خوبه. اصلا به هیچی فکر نکن. ظرف 4 روز با دارو خوب میشی. اگه دارو هم استفاده نکنی بازم ظرف چند روز توپ به توپ میشه. باید بگیری بخوابی. من میرم. باشه من میرم. من رفتم. باشه خداحافظ. باشه خداحافظ. ببین عاشقته. قربونم بری. خیلی امتیاز دوستم پایین بود. خیلی سخت گرفتم. همه جا خورده بودن. خدا کنه امتیاز من کم نشه. آخه من خیلی زحمت کشیدم. خب منم زحمت کشیدم، اما بازم پیش میاد. تو که خودت دیدی. دعا کن اینطوری نباشه. اگه دعام از سر داشت تو امتحان کنکور مقام اول میشدم. بیخیال. یادم رفت مامان گفت بهت بگم که چند نفر میخوام بیان که تو رو ببینن. واسه چی؟ خیلی قشنگ خوندی. بهترین بود. صدات خوبه، ازش خوشم اومد. سبکشم قشنگه، ولی خب به دلم ننشست. فکر کنم نخوام باهات کار کنم.
چی شده؟ اشکال نداره اگه خوششون نیومد، این اولین خواستگاریت بود. ببینم واسه چی گریه میکنی؟ این چیه دستت کردی؟ من نمیخوام عروسی کنم. میخوام دکتر بشم. اصلا به دلم نشست. اگه خوب بود حداقل یکی خوشش میومد. من که میگم در حق ما بی‌انصافی شده. یه چیزیمون کمه. همرم نمیشه راضی کرد، ولی یه نفرم خوشش نیومد آخه. چی داری میگی؟ اصلا اونایی که انتخاب کرده بودن رو دیدی؟ چی بودن اونا؟ آخه کی گفته من میخوام خواننده بشم؟ درسته علاقه دارم، قشنگم میخونم نه؟ خب آره؟ اما خودم از آهنگام قشنگترم. حتما. پس حق ندارم امتحانش بکنم ها؟ من که دیگه تا آخر عمرم حاضر نیستم امتحان کنم. مگه دیوونم؟ به من میگه تو بیشتر به درد گارسونی میخوری. مسخره. پسر مهندس کامپیوتره، توی یه شرکت عالی کار میکنه. آقا عظیم در موردش تحقیق کرده و گفت میتونی چشم بسته این ازدواج رو قبول کنی، نیازی به فکر کردن نیست. من که تو نمیخوای چیزی بگی؟ نتیجهش که هنوز معلوم نشده. خب که چی؟ بالاخره که معلوم میشه. قبلا هم که ماشاءالله نمره خوبی گرفته بود، الانم مطمئنیم حتما نمرش خوب میشه. هیچی معلوم نیست. من از این خوشحالم که دخترم بدون داشتن مادر بتونه هرچه زودتر سر خونه و زندگیش بره. اینجوری بار سنگین روی دوش منم سبک میشه. با وجود منم هنوز اونو بی مادر میدونی؟ نه خب اون فقط به نظر من که این وصلت سر میگیره. اونا خیلی مطمئن از اینجا رفتن. انشالله. من که همینطوریشم از اون خانواده خوشم میومد. دختره دقیقا همونطوریه که واسه اسامه مد نظر داشتم. آره واقعا دختر خیلی دوست داشتنیه. حالا منم دلم میخواد واسه یه آبس یکی رو پیدا کنم. وای آبجی هرچه زودتر پیدا کن. حالا من و تو خیلی با هم کار داریم. سلام علیکم. علیک سلام. مامان کو؟ مامان خونه خاله ایناست. اونجا مهمون اومده. خوبه. آزمونت چطور بود؟ تو از کجا میدونی؟ خبرو میرسه دیگه. چی فکر کردی؟ خوب بود. خیلی خوب بود. واقعا؟ راست میگی؟ آره. خیلی از صدا متأثر شدم. بلکه از خودم بیشتر. از شخصیتم خوششون اومد. میگفتن تو آینده خیلی روشنی در موسیقی داری. واسه همین گفتن همون آینده بیار. یعنی ردت کردن؟ آره اگه خشنشو بگیم رد کردن، ولی محترمانه بگیم نه. ولی میدونی که درس از موزیک مهمتره. آره میدونم. خب که چی؟ من که نمیخوام خواننده بشم. من از روی شوق میخونم. شوق دیگه ای پیدا نکردی نه؟ بابا من نمیخوام ازدواج کنم. من میخوام دکتر بشم. دکتر میخوای بشی که چی؟ خیلی شوق دارم. اینجور شوقای بزرگ نتیجه نداره دخترم. من توان اینو ندارم که بتونم تو رو دکتر کنم.
حقیقت اینه که من با درس و کار دخترها زیاد موافق نیستم. بابا منم لج نکردم. من فقط میخوام بگم که ببین دخترم، منم باید ازدواج شما 3 خواهر رو نوبتی کنم. غیر از تو 2 دختر دیگه هم دارم. من که نمیتونم شما رو تو خونه نگه دارم. مامانت هم همینو میخواد که تو زودتر ازدواج کنی دخترم. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. بیا عزیزم، بیا جونم، بیا عزیزم. این دیگه چه شده؟ بپرسم. داری چی کار میکنی؟ همه چی دور ها؟ میندازه دور؟ بس دیگه زیاد شد. همه چی رو جمع کردم. چرا همه چی رو دور میندازی؟ تو این کشور هیچکی قدر استعدادتو نمیدونه. نمیخوام با موزیک وقتمو هدر بدم. بعدم نشد. حداقل اتاق تمیز شد. مامان چای؟ نتایجت اومد؟ نه خیر. من به بابات گفتم بیا تو رو ببره تا دنبال نتایجت بری. باشه. بیا اینو ببین. حلیما میگه این لباسو 4000 تا میفروشن. این که بیشتر میارزه. چطوری این قیمت میده؟ این مشکل اونه. تو اینو ببین. چیزه مامان از من عصبانیه. عصبانی؟ نه چرا ازت عصبانی باشه؟ من خیلی رویا داشتم، هدف داشتم، شور داشتم. همش تموم شد. اینجوری مگه میشه ستاره شد؟ این ارزش هنر تو کشوره؟ اگه مادر واقعی می بود الان من اینجا گریه نمی کردم. واسه آلبومم پول داشتم و موزیک و ول نمی کردم. چقدر آدمای با استعدادی مثل من که موزیک و ول کردن. موزیک و ول کن. موزیک و ول کنم؟ یکی بهت بگه غذا نخور نمیخوری؟ این چه حرفیه که میزنی؟ مگه چی میگم؟ من چی جوری وصلت نور رو کنسل کنم و به جا شهنیلا رو عروس کنم؟ شهنیلا مگه دختر تو نیست؟ یا فقط نور برات مهمه؟ اونا نور رو پسندیدن، عکساشو به پسره نشون دادن، حلقه دستش کردن. حالا من نور میخواد درس بخونه، بذار بخونه. من نمیتونم اونو بفرستم دانشگاه، پول این کارو ندارم. آخ ای بابا، اون که لایقه، میتونه. بذار درس و دانشگاهشو دنبال کنه. خب شهنیلا هم که علاقه‌ای به درس نداره. چرا اول این نظر رو نداشتی؟ مشکلیه؟ حالا این نظر رو دارم. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید.
شما چرا اینقدر فکر میکنی؟ من با اونا حرف میزنم. اونا خانواده ما رو دوست دارن. براشون فرقی نمیکنه که کدوم دخترمون باشه. من این اجازه رو نمیدم. سالای سال بین اون و خواهرش فرق گذاشتی، اما الان نمیذارم تو حقش ازش بگیری. اینو ببین چطوره؟ دختر بزرگ است؟ آره. این که اصلا معلوم نیست. خانواده سنتی هن. 1% هم آزاد نیستن. عجب. اما من میتونم یه کاریش بکنم. خب یه کاری کن. اون وقت در ازاش چی به من میرسه؟ برو بابا. سلام علیکم. علیکم السلام. آواتار جدید. خدا به خیر کنه. سلام کردم بهمون. حواستون به جیباتون باشه که تیغش بد میبره. خوب وقتی اومدی ولید. بله خاله جان، رتبه شمامه رو فهمیدم که سوم شده. منم گفتم بیام بهش یه تبریکی بگم. اوه. خیلی ممنون. این اولین بار اومدی به ما یه چیزی بدی. من اینو نمیفهمم که چرا دخترها رفوزه نمیشن ها؟ دخترا یا من؟ مگه تو دختر نیستی؟ تو رتبه خودتو بگو ببینم. اون گفتنی نیست. چقدر بد. خاله جان میدونه یا نه؟ تو به اون فکر نکن، مثل همیشه بهش الهام میشه. خب بذارین کنار این حرفا رو. بیا اینجا. عکس این دختره رو ببین. من که الان نمیخوام ازدواج کنم. واسه اسامه است که بپسنده. اوه واقعا؟ اینو ببین. خیلی خوبه. این یکی خوشگله. اگه یه موقع خوشش نیومد منو معرفی کنین. خفه؟ نور دخترم، بله بابا. داشتم فکر میکردم که چطوره یه چند روزی تو رو پیش عموت ببرم دخترم. پیش عموم؟ آره، وقتی باهاش حرف میزدم خیلی ازت میپرسید. در مورد نتایجتم بهش گفتم دخترم. گفت وقتی اومدی من اینجا آشنا زیاد دارم، در موردش پرسجو میکنم. باشه. پس عزیزم برو آماده شو. چشم بابا. نه دوست من دیگه دنبال موزیک نیستم. هیچی نیست تو اتاقم. همشو جمع کردم رفت ریختم دور. اصلا ازت انتظار نداشتم. تو ببین منو. وقتی هیچکی نیست که واسه درست کردن آلبومم کمکم بکنه، من چیکار کنم تا کی پیش یکی دست دراز کنم؟ منم واسه همین اومدم اینجا که مشکل تو حل کنم. چطوری؟ از الان به بعد دوره جدید زندگیت شروع میشه. تبدیل میشی به یه راکستار. چطوری؟ تو اول قول بده به حرفام گوش میکنی. قول؟ هرچی بگم گوش میکنی؟ اینو قول نمیدم. بی خیال. اینجا رو ببین. آلبومت میاد بیرون، تبدیل میشی به یه راکستار. امضا پشت امضا، سلفی پشت سلفی، از این طرف اینجا رو، از این طرف اوه اینجا رو ببین. تو هر ماشین، هر خونه آهنگای تو رو میشنوه. هر دختری تو رو میخواد، هر پسری میخواد مثل تو باشه. نظرت چیه؟ کنسرت پشت کنسرت، تو هر مهمونی نفر اول لیستی. رو صحنه‌های بزرگ تو رو میخوان برای جایزه دادن. اسمت بین تمام ستاره‌ها میدرخشه. دیگه چی به دست میاری؟ پول. انقدر پول که فکرشم نمیتونی بکنی از پول چه چیزایی که نمیتونی بخری. چطوری میشه اینا؟ برای آگاهی از پخش روزانه سریال ها کانال دیدی تیوی را سابسکرایب کنید.